شما ببینید برای اینکه 10,000 نفر 50,000 نفر رو یه جا جمع کنن چقدر تلاش تبلیغاتی در دنیا انجام میگیره، آخرش هم نمیشه. اینجا با وجود موانع فراوان از ایران فقط 2 میلیون نفر برای پیاده روی 80 کیلومتری، برای پیاده روی، نه برای لذت بردن در هتل لمیدن، برای پیاده روی بلند میشن میرن کربلا، چند برابر او از خود عراق و از مناطق دیگر. این یک حادثه الهی است، این یک پدیده الهی است. این نشان دهنده این است که این راه عشق است، منتها نه عشق مجنونانه، عشق همراه بصیرت، مثل عشق اولیاء به خدا. اللهم ارزقنی حبک و حب من یحبک و حب کل عمل یوصلنی الی قربک. این حب، این عشق همراه با بصیرت است، میداند، میفهمد و این جاذبه او رو میکشه، این مغناطیس او رو میکشه.